فیروز با شرط نشان ندادن چهره و زیر نام مستعار راضی شد که صحبت کند. هم جنسگرا است و نمیخواهد والدانش بدانند. معتقد است که او را قبول نخواهند کرد. با گفته این جوان می‌بیند وقتی او یا یگان شناسش هم جنسگرا بودن را آشکار میکنند، نزدیکان از آنها روی میگردانند. اگر تو درباره مقامت بگویی و آشکار کنی که همجنسگرا هستی، آنها در حال فکر میکنند که تو پرگناهی. تمسخر میکنند، خودشان را دور میگیرند. والدین باشد از خانه میرانند. فیروز میگوید کار تا به جای رسیده است که افرادی هم جنسگرا با مشکلاتی که دارند از مراجعت به طبیبان میترسند. کوشش میکنند مقامشان را از پزشکان پنهان کنند. در عکس حال با آنها همچون با شخصان دوم درجه مناسبت میکنند. هم جنسگراها را نکوهش میکنند، چون این تبعیض باعث آن میشود که آنها به کمک طبی سری وقتی دسترسی ندارند. وقتی به نزد طبیبان پوست و یا بیمارهای اعضای تناسل میروی، نمیتوانی روشاد بگویی که همجنسگرا هستی و مرا طبابت کنید. در جامعه تاجیکستان مناسبت به همجنسگرایان و نزدیکان آنها منفی است. چگونه امکان دارد؟ طبیعت برای انسان جفت آفریده است، مرد و زن. این را نباید تغییر داد. آنها را باید پراند. آدمان گوناگونند. هر کس به انفرادی بودنش حق دارد. میتوان گفت که برای من فرق ندارد. فکر نمی کنم که آنها را میباید طبابت کرد. این بیماری روانی است. باید طبابت نمود. از سال گذشته وزارت امور داخلی زنان و مردان همجنسگرا را بر روی خط میگیرد. طبیبان بیماری‌های روحی میگویند همجنسگرایی یک تمایل غیر معمولی است و آن را میتوان معالجه کرد. این گونه فشار سبب شده است همجنسگراها از نزدیکی با مؤسسه‌های اجتماعی و اطرافیان حذر کنند، اما پزشکان بر اینند که طبابت باید اختیاری باشد، در غیر صورت نتیجه نمی‌دهد. این کاملا غیر معمولی است و نباید چنین باشد. مرحمت، هر کس خواهش داشته باشد ما از روی امکانیت کمک میرسانیم. اول صحبت میکنیم که از کجا و چی طور شروع شد، بعدا طبابت میکنیم. ما معالجه را کفالت میدهیم. بنا به معلومات بنیاد گلوبالی مبارزه با ویچ سپید که سال 2015 نشر شد، در تاجیکستان حدود 30,000 مرد و زن همجنسگرا به سر میبرند. تعداد بیشتری همجنسگرایان کوشش دارند کشور را ترک کنند. فیروز هم میگوید میخواهد به کشور بکوشد که آنجا با مقامی که دارد آزادانه و بدون ترس و هراس زندگی کند.